چرا این برای ما فانی است، چرا ابتدایی همه جهر همیشه به یک جوری در داستانی پیچیده است. قصه ها مخصوصاً راجع به زمین ها است. زمین ها که معلوم می شود که حتی پیش از یافتن این قصه های دلگرم کننده وجود دارد. بعضی وقتها نه فقط ابتدایی اما نیز اختتام پیش از تعین. کشمیر برای مثل در روزی روزگاری یک بزرگ دریاچه ستیسار بود. این خانه نوادها کشیپ بود و ایشان از روح خبیث که در آب این دریاچه اقامت میکرد وحشت زده شده بودند. به این سبب عقلمند کشیپ برای کمک از وشنو التماس کرد. وشنو او را در وارا اوتار کمک کرد. از توسط جهکشی کردن آب در وارا مولا یا بارا مولا دیو را کشت. کشیپ میر یا کشمیر در این افتخار ایجاد کرد. ایزد و ایزد زن بعد از دیدن این زمین کشنگ آنقدر عاشق بودند که ایشان برای همیشه اقامت کردند اینجا تصمیم گرفتند. لداخ بنا به قصه نیز یک بار زمین بزرگ بود که از دریا مخفل بود. این شاید درباره ظهور دراز تپه شنی توضیح می کند و گرنه منظر هلال. البته این در زمان قدیم بود. این بیابان خنک قلعه دین بودا شد. این گفته شود که دین بودا با سلامت در مرقار قلاگ از لداخ به تبت سفر کرده است. ریشه های شهر جمو کم زیبا نبود. روایت شده است که یک بار راجا جمبو لوچن برای شکار رفته بود و دید که یک ببر و یک بز در یک جوی با هم آب می خوردند و فوراً برای ساختن شهر بر این مقدس زمین عزم کرد. داستان و حقیقت، واقعیت و افسانه و قصه ها برای گروگان کردن حقیقت را در زندگانی ما رد کرد. ایشان در حافظه گروهی ما زنده ماندند. هر یک نسل این را یک جزء میراث بردند و بعدا دیگر را به ارث گذاشتند تا داستانها درمیان ما همان اندازه قابل ملاحظه شود که این سنگها هستند. سنگهای بزرگ و کوچک به نظر می رسد که همه چیزها را دیده شده است و همه چیزها را شنیده شده است. این سنگها در منظره جمو، کشمیر و لداخ از این سو به آن سو ریخته شده اند. این مانند داستانها ذهن را نقطه دار کرده است. سنگهای جاودان و بی پایان. سنگها در لایه های خودشان اسرار زمانهای گذشته را برند و داستانها گویند. سرانجام تبدیل شدن در نقطه عطفها از هزاران سال گذشته و تاسیس آمده. زیادی مانند سنگ بیمار. هیچ کس در حقیقت نمی دانست که این سنگ چند سال خورده است. شاید حتی سنگ نیز نمی دانست و در حقیقت کسی توجه نکرد. بگونه این به نظر می رسد که این آنجا برای همیشه مانده شده است. این دریاچه ستیسار را به وقت ساختن آب گذر و کشمیر دیده شده بود. بسیار نیرومند امپراتوری ها آمدند و رفتند و این سنگ ها با سقوط نگرید. این پادشاه گناندا را دید که نخستین پادشاه بود که پیش از 20 سال مهابھارت قدرت را به خود گرفت و همراه با قوراس جنگ کرد. این دیگر بسیار پادشاهان را دید که آمدند و رفتند و نیز زندگانی هایشان با خلوص نیت در کتاب راج ترنجنی که نویسنده این شاعر کلهانه است ضبط شده است. چند جای پاها که مانده است عمیق‌تر از دیگران مانند پادشاه اشوکا که شهر سری نگر را ساخت و به نام خدای زن سری مالکشمی اظهار کرد و خوشحالی ابدی را برای این شهر تضمین کرد.
پس در دیگر قسمت های هند دین بودا آمد. این با خود تازه احساس و وقار و زیبایی آورد که امروز نیز بر دیوارهای آجنتا و ایلورا و نیز الچی در لداخ پدیدار است. این جهان مشهور نقاشی ها که دیوارهای چوسکور در الچی آراسته اند، یک از چند بقیه مثلهای فن پیش سے تبتن بودایی امروز در لداخ هستند. سادگی درسهای بودا بخشها از زندگی او در جیبای ارجمند در الچی نشان داد. این غار از همان بر شده است که در ایلورا نقش شد. شاید این از همان دست آفریده شده است که هنرمندان از مرکز هند برای خلق کردن این عکاسها زیبا آمده بودند. به هر حال ایشان فقط نبودند که آمدند، دیگران نیز برای آراستن خانگاه و معبدها آمدند. این خانگاه و معبدها به نام بودا ساخته بود، مانند هنرمندان چیلینگ. چیلینگ یک روستای کوچک در کنار رود زنسکر است. این روستا حاوی بر 6 اتاق است. زیبایی این دلفریب است، رسیدن اینجا تقریبا ناممکن است. این داستان ها است که نیاگان باشندگان چیلینگ از بادشاه لداخ خواسته شده بودند که ایشان از نیپال آیند و مقدس مجسمه های فلج را و ظرفها را برای عبادت سازند که در خانقاه احتیاج دارد. ایشان چیلینگ را خانه تازه برای شاه پسند کنند. امروز رنچین سونم برادرش رجنی و پدرش نیز این داستان را شنیده اند و دانند که ظرفها که از توسط ایشان ساخته شده است بی مثال است، اما جز این که ایشان هیچ درباره کشور نیپال نمی دانند. مانند چرخه کارمیک دائما برای ترغیب زندگی می چرخند تاکہ تبدیل به تکامل یابد، مانند یک جوان پسر که در غنی میدان کیرلا بزرگ می شود و شعور دانشمندانی را ترغیب می داد که بنیادی پایه های آیین هندو را که می فهمد که دیگران در قبل او فهمیده اند. آدی شنکراچاریہ که عزم کرد برای آغازیدن سفرش از اقامت شیوا تا جنوب همالیه سفر کرد. اینجا در سرینگر به بالای کوه شنکراچاریہ کمی زیر معبد شنکراچاریہ در غار کوچک در عمیق ظرف اندیشی نشست و در این آرام و صاف فضا وحدت وجود را پذیرفت. بعد از کاملا پذیرفتن جوهر آیین هندو و برای متنور کردن بقیه مردمان را نشست. संकल्पेन समर्पितं तव विभो पूजां गृहाण प्रभो. از قرنها چیزی که کتاب آسمانی و معبد از توسط مراسم سخنرانی کرد در میدان ملک عمومی نفوذی آغازید. زبان مردم و استعارها و اصطلاحها شان اولین بار به سبب نہضت بھکتی صدای مذہب شد. خلاصه این که آنجا وقیاس لال دید که شاعر مقدس کشمیر بود، جادوی لال دید در استبداد او نهاده بود. او هنر برای اظهار کردن چیزی در زبان ساده و مقدس داشت تاکه مردمان عمومی سخن او را می تواند فهمید. چرخه تولد ها و تولدهای دوباره و بی افتی جان و زندگی مانند مستمر روانی بیداری و همه چیزها را او اینطور بیان می کند: ما در گذشته مانده ام و ما در آینده نیز خواهیم ماند.
آفتاب برای همیشگی طلوع می شود و غروب می شود. برای همیشه شیوا خلق می کند و زائل می کند و دوباره خلق می کند. اما شاید بزرگترینش عهده در موافق کردن زمین برای بزرگ موج کشند آبی مذهبی سینکریسم برای دنبال اسلام که آنجا آمده بود. اما برعکس این در دیگر قسمت های کشور اینجا اسلام با همراه تیغ نیامده، مانند نسیم خوش رفتار که یواش یواش مبادها را در خانگاه تبدیل کرد. مردمان دانا که زمین خود را در مرکز آسیا به سبب اذیت مذهبی ترک کرده بودند و در زمین پذیرفته خودشان را محفوظ حس کردند، در سخنرانی کردن اعتقادشان بسیار مطمئن بود. شب اکی حاتم دیدار نیرم آرزو. ایشان درباره یک حقیقت و یک خدا، محبت برای همکاران و انسانیت و حسن نیت حرف زدند. این را نیز مردمان محلی صدا کردند که این تازه نیست بلکه ما آشنا هستیم و نیز تفاوت نیت بلکه همانند بنیادی پایه های اعتقادشان در درویش شیویسم است. لال دت گفت که شیوا در همه چیزها وجود دارد، پس چرا این تمیز بین هندو و مسلمان؟ دانشمندی در یاد گرفتن چیز از خود ریخته است. لال دت در روحانی نظریه خود تخم پاشیده بود. این نظریه برای نند ریشی که جانشین او و نیز سنت حامی کشمیر مانده شده که این نظریه را در حقیقت بیاورد. این کار را نند ریشی بخوبی انجام داد. نند ریشی یک سنت پیپل بود. او یک تمثال است برای اعتقاد تاجه اسلام که ریشه می گرفت و هم برای زمین که در آنجا این اتفاق افتاد. زمین که درون خود دانشمندی کرنها و جنبه روحانی مذهب هندو که پیش وجود داشت برد. او درون خود مانند یک مثل زنده برای پیروانهای خود برای برتری جستن تقدیس کرد. او تضمین کرد که بین این دو مذهب تصادف و تصادم نیست. او گفت فقط چون شما از شیوه متفق هستی و درون شما خالی است، آیا شما درست نماز خوانده ای؟ همین سبب امروز مردمان بی‌قید از هندوها، مسلمانها، سکھها همه او را عبادت می کنند. سنگ بیمار از این اعتقادهای مخلوط و فرهنگ و مذهب سرور شد. این احترام متقابل برای دیگر شاید بهترین روشن است که چون گرو نانک و دیوجی بنیانگذار آیین سیخ لداخ را بازدید کرد و از مردمان عمومی آنجا گرو لاما نامیده شد. ہاں جی سب مانتے جی لاما گرو بولتے جی. به هر حال این تنها مذهب نبود که با همه این مخلوط گنی شده بوده. همه جنبه های زندگی، فن، معماری، سبق آشپزی نیز از راه یکسان روش، همکاری متقابل و ترغیب می رفت. یک متمایز روش نقاسی تقریباً در سال 1630 میلادی در باشولی پدیدار شد. تکنیک این وابسته به دبیرستان مغل بود ولی روش و روح این مال خود بود. متفاوت با میناتوری مغل، این نقاشی ها زیبایی بوم هنرمندان و منظر کوههای سوالیک، فلورش و زیغان را منعکس کرد. ایشان نیز الهام از شهوت پرستی از ادبیات نظم، سانسکریت و هندی سرینگر کسب کردند. در حقیقت چه چیز ایشان را در کنار نهاد؟ به هر حال این واضح استعمال رنگهای بنیادی بود که از سنگها ساخته شده بود. این سنگها در رودخانه پیدا شد و این رودخانه از نزد رنگها می گذرد. این رنگها نیز از گلها، درختها و گیاها آورده شده بود.
دیگر بی نظیر خصوصیت خاص شکل چشم بود چشم باسولی زود این نقاشی ها تقان پیدا می کرد و باشولی برای دیگر دبیرستان های فن کوه گوهر سود که بعداً پدیدار شد. محکم یکی سازی چون زیاد تفاوت ظریف ہمہ ہنوز آشنا جدا مگر جز ہمیں در سراسر ان زمان فراوان نخ بیگانے ایجاد میں کرد. اما پس ان کرنہا ہمہ ہنگی یک گستاخ تقان بالا آمد آزادی آمد و با این نقشہ ہند برای ہمیشہ تبدیل شد. شب قارہ ہند در گرداب اجتماعی خشونت پرید اما بہرحال کشمیر مدار امن ماند. مہاتما گاندھی نے کہا کہ کشمیر میں مجھے روشنی کی کرن نظر آئی. کشمیر جو ہے یہاں شانتی ہے یہاں امن ہے. یہ مہاتما گاندھی جی کا سٹیٹمنٹ ہے باپو کا. کشمیر ہمیشہ سے سیکولر رہا ہے. مسلمان چون ان فکر در ذہن مردم آمد کہ مذہب بنیاد تقسیم جغرافیائی می توان شد پس اکثریت مردمان ان را قبول نہ کردند. ٹو نیشن تھیوری کے خلاف تھا. کرمیز و سبز دو رنگ جدا است و دو اعتقاد جدا را معرفی میں کند. اما در این جای عبادت در جموں و کشمیر از کرنها این دو در تلخی زندگی نہ کرده بودند بلکہ در بہترین وضعیت ہماہنگی. حقیقت کے ہیچ فیصلے مردمان یا سیاستدان را رنگین خواهد کرد. زود این اعتقاد قاطعنامه در دنیا اندری تحت پرشور آمد و این از فشار مخالفت تازه کرد. But you see, the Pakistan, instead of standing, it started, they came raiders and اور پیچھے ان کی پاکستان کی فوجیں تھیں آگے قبائلی انہوں نے رکھے. حملہ والوں کا رخ تھا کہ وہ چاہتے تھے کشمیر کو پاکستان کے ساتھ جوڑ دیں. این وحشی نشان وحشت فقط عزم مردمان را قوی کر تاکہ آن مردمان را تقان دهند که در خشونت و وحشیگری اعتقاد داشتند. پاکستان کے خلاف ایک ون اینڈ آل کشمیری. greatest folly of Pakistan that they sent those raiders. در آخر خواست مردمان غالب بود و مہاراجہ ہری سنگھ دستاویز دستیابی را امضا کرد. Accession was signed. He signed and he said, sent the paper before these troops arrived. چون یک بار دستیابی امضا شد پیش ارتش ہندی در سری نگر به زمین نشاندن برای تحفظ کردن کشمیر کے بخش مطلق جمہور ہند بود. پاکستان کی حالت کو دیکھ کر کہتے ہیں شیخ صاحب کا فیصلہ درست تھا. ہندوستان چل رہا سارا ہمارا اونچا ہے اینڈ ون از پراؤڈ ٹو بی اے پارٹ آف دا کنٹری. سنگ بیمار وحشت را و خشونت را در درد لاچار دید. حیوانیت دیکھی لوگوں نے یعنی جو اس سے پہلے نہیں دیکھی تھی. انسان کو اتنا ظالم نہیں دیکھا تھا کبھی اس سے پہلے. واقعی اس وقت پہلی دفعہ دیکھا کہ انسان کس قدر کس حد تک ظالم ہو سکتا ہے. اما نیز سر خود را به وقت نشان دادن شجاعت مرتبہ و جنگ برای اصولها بالا برد. شیر کشمیر کا کیا اشعار. ہندو مسلم سکھ اتحاد زندہ آباد زندہ آباد. اور لوگوں نے اپنا ہاتھ سے جانے نہیں دیا سیکولرزم کو. وہ پیار محبت جیسے میں نے آپ کو کہا وہ جو انسانوں میں ہونا چاہیے بلا امتیاز مذہب و ملت جیسے آپ کہیں وہ چیزیں تھی. امن در جموں و کشمیر و لداخ برگشت. ناحیه یہ پیش زیادہ متاثر شد اما زود زندگی به معمول آمد. یک بار دیگر مردمان و زنان و طفلان در خانگاه برای شکر گزاری جمع شدند. دوباره قدیم دیوارهای خانگاه مقدس نغمه و درود در همه پیچید. در یک عمد بی‌نظیر در آیه ها از کتاب مقدس با صدای بلند با همه اجتماع خوانده شد. یک بار دیگر تیز و تند انگشتهای مردمان صنعتگرها جادو خلق کرد.
جنسها و نقشها نفوذ های آمیزی متقاطع از کرنها منقص می کرد. کشاورزان در میدان شان سخت کار کردند. وزاس برای جشن پادشاهی التماس کرد بوی خوش که در دهن آب می آورد و اسرها و ترقیباتها از همه آشپزخانه های هند در جشن ازدواجی منعقد شد. نیز هیاهو برای این قاچ فردوس سیاها در گروهی در هر فصل گرما می آیند و برای دیگران هزاران قارها تضمین می کنند. اچھا بہت اچھا. در حقیقت این به نظر می رسد و تقریباً درست و حقیقت است که در این فردوس زود یک سانپ سر جشت خود را بلند کرد. شاید جس کشمیر بے نظیر کو نظر لگی کسی کی تبھی ہو گیا. هوایی بیمار ورزید و همه چیز که در زد این آمد سوزاند. خانه ها که از کرنها به پهلوی یکدیگر ایستاده بوده و شادی ها و غم ها را از یکدیگر تقسیم می کردند و هیچ وقت از یکدیگر درباره اعتقاد و مذهب نمی پرسیدند. یک سره این خانه ها محفوظ نیست. Kashmir has been a place of rishis and munis and Sufi saints. People over here had only one common belief, that the humanity is above all religions. آنجا خوشحالی، شادی، زندگی و حسن اخوت بوده، اما الان آنجا زمین غیر بدنها و بی حس ذهنها باقی مانده است. بیگناه چشمهای باز تعجب می کردند که چرا ایشان در زمین خودشان وسط زده اند و نیز خارجی ها که درباره تمدن کثرت گرایی و سنت های دموکراتیک را هیچ دانستند و برای دیگر احترام نداشتند. We went through a very traumatic period. موت و تباہی ترتیب رشود مردمان که می توانستند رفت، آنان که رنج را برداشت نکردند و رفتند. خاموش اشک اضطرابشان به هر حال برای شستن خونشان ناکافی بود. بہت گندا تھا. یہاں میں بتاؤں گا کہ جسی برتن میں کچھ لوگ کھاتے تھے اسی میں چھید کرتے تھے. اس کا یہ مطلب ہے کہ کوئی ماں بہن کا تمیز بھی نہیں رکھا گیا. اس سے نفرت ہو گئی. یہ تحریک جس کو نام دیا تھا انہوں نے جہاد کا، وہ فساد بن گیا. بیش از زندگی، بیش از دست و پا و بیش از رتبه و احترام خود چه چیزی در تحت محاصره بود. سیستم ارجس بود، چند اعتقادها و چند اصولها. در حقیقت هر یک گردنی و دلخواه شمار زیاد پارچه اجتماعی را با هم گرفتند که به یک طرف آزادی بود و حقوق پسند. شمار زیاد در فکر و عمل احترام دائمی برای دیگران به سوی دیگر عدم تحمل، وحشت و خشونت بود. آنقدر شدید و خطرناک حمله بود که به نظر می رسد که این همجستی با امن کرنها و همسازی و پیشرفت را نیست و نابود خواهد کرد. کبھی ہم نے یہ سوچا ہی نہیں تھا کہ ایسی بات ہوئے گی جو کہ ہم نے دیکھا. کبھی ہم نے سوچا نہیں، یہ کبھی ڈریم ہی نہیں کر سکتے تھے کبھی ایسا ہو سکتا تھا. خشونت استعداد ناجور دارد برای فرا گرفتن هر یک لایه زندگی. دریاها و جنگلها در تعداد زیادی قیمت دادند. حالات خرابی که هست. تباہی از راه هزاران آمد. وقتی که موبت
چہار شریف 700 سال کهنه در ماه می 1995 از مبارزه های خارجه تباه شد و این آتش نیز همه شهر را که از چوب ساخته شده بود تباه شد. 1400 خانه با این عبادتگاه سوخت. 20 از 250 قوت مقب چوب فوراً فراهم کرده بود. هزاران درخت به جایگاه جنگ بریده شد برای درباره ساختن عبادتگاه با همه شهرها. امروز مردمان برای سر حال آوردن جنگلها سخت زحمت کشیدن و این کار قابل فخر است. اتنے جنگل کاٹے گئے نہیں تو کہاں کون کاٹے گا؟ آج کیوں نہیں کوئی کاٹتا ذرا؟ کیوں نہیں کاٹتے؟ آج بالکل آج تو یہ بھی سٹرانگ ہیں، ہم تو خود بھی سٹرانگ ہیں، اب تو نہیں یہاں کے لوگ گڑبڑ ہونے دیتے. And women and children have suffered the most. خشونت نیز تقریباً بزرگترین قیمت از زنان بیرون آورد. یہ ملٹنسی کا اثر تو فیمیل سے زیادہ ہی ہو گیا. جب میل بیٹھ گیا، کسی کو ٹکر لگی، کسی کو ڈیتھ ہو گئی، کوئی ہو گیا تو فیمیل تو پڑ گئی، اس میں کچھ مت رہا سہارا، تو اس کے بچے بھی پڑ کے اس کے سر پر، تو کوئی پیسہ نہیں ملا، اس کو کچھ نہیں ملا، کوئی بیکار ہیں، کوئی ان پڑھ ہیں، کوئی کچھ ہیں، تو ایسے رہ گئے. ایشان نہ فقط بدون عزیز سان زندگی کردن بلکہ در غیر حاضری مردم تنها کسب کننده معیشت شدن تاکہ خانواده را کمک میتوان کرد. ایشان را برای شدن خدمتگزار و نادیدنی مجبور کردن و حکم صادر کردن. زنان که همیشه در جامعه به صف اول ماند و بودند و در آزادی و مساوی پرورش شده بودند، برایشان این کار آسان نبود. ایشان دستور را مخالفت کردند و کار برای تحمل این دستور کردند. ہمارے اسلام میں بھی یہ ہے، ایسا کچھ نہیں ہے کہ اتنی بندش ہے کہ ہمیں برقعے میں رہنا نہیں. ٹائم کی جو ڈیمانڈ ہے ہمیں اس کے ساتھ ساتھ بھی چلنا ہے. ہاں اپنے جو اپنا یہ ہے کلچر وغیرہ اس کا بھی خیال رکھنا ہے ہمیں، بے شک وہ خیال رکھنا ہے. اس میں کوئی مجھے شرمندگی نہیں ہے. شرمندگی ان چیزوں سے ہے کہ کسی کے آگے ہاتھ پھیلاؤ، اس میں شرمندگی ہے. کسی کے آگے جھک جاؤ، وہ شرمندگی ہے. مجھے نہیں لگتا اپنے پیروں پہ کھڑے ہو کے خود کام کرنا اس میں کوئی شرمندگی ہے، چاہے پھر لوگ کچھ بھی بولیں. منبع شجاعت به مخالف همه مزیت حتی اگر این از اقلیت رابطه دارد جا میگیرم. چاہ رہے ہیں کہ ہمارا جو پرانا بھائی چارہ ہے وہ قائم رہے. هیچ وقت جنس ناتوان از خاموشی و بارتبه مانده. این زنان که برای جنگ کرده با وحشت مطالبه کردن. چرا هماهنگی هر نوع یک تهدید است برای هر نوع وحشت و طورا یک کریه کوچک در دامن سرینگر است و از ازل دهی هنرمندان است و یک زنده خزانه برای همه توده یہ دره است. ادھر جو سب صوفیانہ کلام اور تھیٹر پلے پاتھر، جو انگریزی زبان میں بولتے ہیں ناٹک، سب کچھ ادھر سب آدمی جانتے ہیں. صدیوں سے یہ لوگ یہی کام کرتے ہیں، اس کے بغیر کوئی کام نہیں کرتے. به هر خانه به هنگامی که طفل میتواند راه رود و ساز را به دست میگیرد، پس او را به نزد استاد برای شدن شاگردست میفرستادند، اما فقط طفلان. و تو را از کرنها با نغمه خوش آهنگ صوفیانه کلام در همه جا پیچیده. موسیقی در تعریف خدای تعالی از همه بزرگترین صوفیها و سنتها حمایت یاب که این خالص راه به رسیدن روحانیت است. اس کو نام ہے بزمی سماح. یہ ایک عبادت ہے، ریاضت ہے. جس طریقے سے مندر میں جاتے ہیں
मस्जिद में जाते हैं, गुरुद्वार में जाते हैं। अम्मा चुन वहशत मासूकीरा ज़द के बराए तारीफ़ खुदा ख़ानदन पस बराए खामोश करदन मौसीकीरा हुक्म सादिर शुद व खामोश शुद इन रा गैर इस्लामिक करार दादन जबकि इन बराए खुदा अंजाम में शुद साज करनहा कदीम तो वे पाकिद गुजाश्ते शुद व खामोशी कर कुनंदे शुद। हर एक दौर में ये कुछ कुछ प्रॉब्लम होते हैं, मगर बात तो ये है हमने तो कोशिश किया, रियाज जारी रखा, तो फिर तो इसमें सिर्फ यही ख्याल रखा बस आपकी मदद है, अल्लाह की मदद है। बाज़्म मर्दुमान इमरोज़ व तोरा दोबारे सनाई खुदा में खान्द शायद दर आन बुजुर्गतरीन तंज रिख्ते अस्त खशूनत के बराए एहतताम हर यक तफाउत ज़र्फ़ फ़रहंग हिंद तहम्मुल दुनियामदारी व चंद गराई खुद इन चीज़ा दर आखिर अस कुदरत ईशान खामोश शुद। हम भी इसलिए आए हैं कि हमें फिर इंसाफ, हमें 12 सालों से सिर्फ हमने यही देखा है और कुछ नहीं, इसलिए ये वोट डाला है कि हमें इंसाफ चाहिए। हम खुद वोट डालने आए हैं, ना ही दहशत ना ही खौफ, कुछ नहीं, अमन तरक्की के लिए। हम चुन अक्सरियत मर्दुमान अस खामोशी रुस्त व आवाज़ खुद را दफा कर आमिल जुर्म हारा बाइस्त अस खामोशी फासले गिरफ्तंद वच्चे दरबारे संगे बीमार शायद इन बा अब्र स्याह ख़ते नुकरई के दर कदीम दाश्तन दीदे शुदे बुदन व शायद नीज़ सरासर दानिस्त बिलआखिर वहशत फ़कत अन कदर मीतवान तौफ़ीक़ याफ़्त के बेगुनाहगारान मीतवान दरज़द इन आमद ता तरस दरबी बाकी कदम जनद लिबासी के अज हज़ार साल बा नख हाई हज़ार बाफ्ते शुद के दरआन बसियार रंगहा वजूद दारद व बाएतक़ाद व हदफ़ अमूबी महकम तर शुद इस्तेदाद बराए इस्तादगी बेपीश हर यक वहशत दारद व नीज़ में तवानत इन रा खामोश कैद। आज तुझो यमु दवाई नादरी आज तुझो यमु दवाई नादरी वस्तु खा हम शफाई बीमारी या अमीरे कबीर दास्तम बगीर दस्तिमा बगीर या अमीरे कबीर दस्तिमा बगीर या दस्तिमा बगीर या